هادی چوپان، قهرمانی که روی استیج جهانی درخشید، اما در آزمون مردمی بودن مردود شد. استوری دیشب او که پس از مدتها سکوت منتشر شد، بار دیگر تکرار همان جمله همیشگی بود: مسئولین عددی نیستند. اما این جمله نه تنها آبی بر آتش خشم هواداران نریخت، بلکه نکاتی را در خود داشت که مستقیما نشان می‌دهد چهره‌ای که مردم از او به عنوان یک قهرمان ملی و مردمی ساخته بودند، با واقعیت او فرسنگ‌ها فاصله دارد. برخلاف انتظار جامعه، مواضع هادی چوپان بیش از آن که شجاعانه باشد، سرشار از کلیگویی و احتیاط‌هایی است که بوی تظاهر می‌دهد. او از درد مشترک سخن میگوید، در حالی که مدتی پیش بک‌گراند گوشیش نشان میداد در کدام سمت تاریخ ایستاده است. پخش برنامه کاپیتان و رقص هادی چوپان در اوج عزای عمومی نیز چهره‌ای متفاوت از او به نمایش گذاشت. استوری‌های دیشب هادی چوپان نشان داد که او ترجیح می‌دهد با کلمات بازی کند تا اینکه صراحتاً در کنار مردم بایستد و نام‌های جاویدنامی همچون مسعود زادپرور را فریاد بزند. پهلوان جاویدنام مسعود زادپرور ثابت کرد که می‌توان هم ورزشکار بود، هم در کنار مردم ایستاد و هم به معنای واقعی کلمه به قهرمانی و پهلوانی رسید. واقعیت این است که شدت فجایع به حدی رسیده که دیگر نمی‌توان با جملات دو پهلو هم دل قدرت را به دست آورد و هم لقب قهرمان را از مردم گدایی کرد. قبل از دیدن استوری‌های هادی چوپان برای مقابله با سایبری‌ها، ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کامنت بذارید. قدردان حمایت‌های مالی و تانکس‌های هم‌میهنان خارج از کشور هم هستیم. بهتر است زمان سکوتم را بشکنم. در روزهای اخیر برداشت‌هایی شکل گرفته که سناریوی تخریب من به دست کسانی اتفاق افتاده و برچسب‌هایی که لایق خودشان است به من متحمل می‌کنند، که لازم می‌دانم با احترام و شفافیت نسبت به آنها توضیح دهم. من صدها بار گفته اما باز تکرار می‌کنم: مسئولین برای من عددی نبودند، نیستند و من وابسته به هیچ نهاد حکومتی نبودم و نیستم و همواره تلاش کردم بی منت شخصی، فردی، جایگاه و موضع خود را در کنار مردم و از جنس مردم حفظ کنم. و همیشه خود را سرباز خطاب کردم. نه ادعا داشتم پهلوانم، نه ادعا داشتم قهرمانم، ولی با ادعا در جهان گفتم ایرانیم و ایرانی زندگی کردم و من تمام وجودم را از مردمم میدانستم و میدانم. همانطور که تمام سالها در حد توان خودم شادی آور بودم و هادی چوپان متعلق به امسال، پارسال و چند سال بیش نیست. متعلق به سالها رنج، درد، تنهایی و تعصب است. متعلق به زمانی است که کسانی بی‌هویت و فرصت طلب که از روی بخل، حسادت و ناتوانی که امروز موقعیت طلب و وجدان خود را برای خراب کردنم حراج کرده اند، وجود، زمانی و مقامی نداشتند. اگر سکوتی بوده، نه از سر بی‌تفاوتی بوده، نه از سر ترس یا همراهی، بلکه از درک شرایطی بوده که همه رنجیده دل و شکسته بودند، که هر سخن میتواند به سوء برداشت و هر جمله به عتیب بیشتر منجر شود. و من خارج نشین نیستم که به شکم خوابیده در منفعت و در مجازی عزیزانم را به جان هم بیاندازم. من یک نفر از مردم و در بین مردم و در کنار مردم و در خاک خودم زندگی کردم و چه در شهرت، چه در افتخار، چه در درد، چه غم، همسایه و کوچه‌نشین مردمم بودم. و خدا را گواه می‌گیرم که هر کدام از این بی‌وجدان‌هایی که دست به کمپین تخریب من زدند، جایگاه من، شهرت من را داشتند، مردم که هیچ، خاک که هیچ، ناموس و خانواده خود را رها و در بهترین کشورها زیست می‌کردند. من حتی شیراز را به تهران ترجیح ندادم. پای کشورم، پای مردمم، پای شهرم، پای پرچمم ماندم و تن، جان، سپر هر دشمنی برابر مردم و کشورم میکنم و کردم. همچنین لازم میدانم تأکید کنم:
تصاویری که اخیراً از رسانه رسمی پخش شده مربوط به زمان حال نبوده و ماه‌ها پیش ضبط شده است. بدیهی است اگر تصمیم انتشار این برنامه با من بود، در چنین شرایط اجتماعی و روحی اولویت من نه پخش چنین محتوایی، بلکه احترام به حال جامعه و همراهی با خانواده‌های داغدار بود و بنده از این بابت پخش در روز مناسب و دردآور دخیل نبودم و اطلاعی نداشتم و تن و جانم عذرخواهی می‌کنم. خطاب به خانواده‌های داغدار و مردم شریف ایران. در روزهایی که اندوهی عمیق بر دل بسیاری از خانواده‌ها نشسته است، وظیفه انسانی خود می‌دانم هرچند دیر، هرچند خیلی دور و پیش از هر چیز مراتب تسلیت و همدردی صمیمانه‌ام با خانواده‌هایی که عزیزانشان را از دست داده‌اند و با مردمی که این روزها رنج و درد را به طور مشترک تحمل می‌کنند ابراز کنم. این غمی شخصی یا مقطعی نیست. دردی است که جامعه را در بر گرفته و هیچ کس که خود را از این مردم بداند نمیتواند نسبت به آن بی تفاوت باشد. من نیز خود را جدایی از این مردم نمیدانم و مانند بسیاری از خانواده‌ها خود را در این سوگ شریک و عزادار میدانم. انگار خواهران و برادران خودم را از دست داده‌ام. خطاب به مردمی که صدایشان شنیده نشده است. رنج شما دیده می شود، درد شما واقعی است و مطالبه شنیده شدن حق بدیهی هر انسانی است. جامعه امروز بیش از هر زمان نیازمند همدلی، درک متقابل، دوری از فرصت طلبان و زخم زدن به همدیگر است و پرهیز از قضاوت‌های شتاب زده است. اگر سکوتی هست، از جنس احترام است. احترام به درد مردم، احترام به خانواده‌های داغدار و احترام به حقیقتی که بیان آن در این روزها بهای سنگینی دارد. با امید به روزهای آرامتر و با قلبی همراه مردم، ای کاش چنین روزهایی به وجود نمی آمد. طلب آخر. مردم شریف ایران، من در قبال وجود شما، شرف شما، ارزش شما یک فرد کم ارزش حساب می شوم. چون شما بزرگتر از تاریخ هستید. انصاف موی تمام هر ایرانی بود. ترازوی عدالت دستمال دست مردم ایران بود. ما با انصاف ترین مردم کره خاکی بودیم. هادی چوپان 40 سال بی اشتباه، بی تخلف، بی گناه زندگی کرد. دریغا 1 سال اشتباه کرد. 39 سال سالم بودن من به 1 سال اشتباه هم همتراز نبود. این عدالت نبود که شما گوش به حرف کسانی باشید که از ابتدا به جایگاه من مشکل داشتند. چون نتوانستند به آن جایگاه برسند و برای سناریوی تخریب من هزینه‌های سنگین کردند و اینک موفق شدند. و تبریک میگویم که با خراب کردن من دیده شدند. با خراب کردن من مرد خطاب شدند و با خراب کردن من صاحب رسم شدند. خدا را شکر می کنم که تخریب من سود بسیاری برای عده‌ای داشت. عده‌ای که خواستند هادی چوپان باشند، نشدند. و چه راحت پذیرفتین این آدم‌ها را و چه راحت من را زدید. دست تک به تکتون رو می بوسم. ممنونم که تمام روزهای خوب را به 1 روز معامله کردین. ممنونم که راحت پذیرفتین. فقط بدانید دشمن اگر بخواهد مردمی را ذلیل کند، اول الگوها را طعمه می‌کنند و از بین می‌برند. من اشتباه زیاد داشتم و میپذیرم و شرمنده‌ام. اما کاش 1000 خوبی منو به 10 بدی همتراز نمی‌کردین. من در روزی دنیا را تقدیم شما کردم که هیچ کدام از این بیوجودهایی که امروز فرصت طلب کردند، ارثی روی سناریوی ساختگی اون کار را نداشتند. کاش اون روز من را یادتان می‌ماند. کاش. و باز ای مردم، من هادی چوپان با مجازی ساخته نشده و اینستاگرام منو هادی چوپان نکرده. آنفالو کنید و دل دشمنان و نقشه‌کشان را شاد کنید. چون دارایی من ایران هست. ایران بود، ایران خواهد ماند. دارایی من اینستاگرام نیست. نون شبم هم از دست رنجم است و من پای ایران هستم، میمانم، خواهم ماند. و بلندتر از همیشه فریاد میزنم: ایران، ایران، ایران. من پیشانی کسی را بوسیده ندارم.
مغازه‌های مختلف هم ندارم که ترس از رقم‌های مجازی داشته باشم و هزینه برای دیده شدن هم ندارم. من یک ورزشکار بودم و یک سرباز ولا غیر. و خودم می‌دانم در پیش خداوند و محبوب دینم مولا علی رو سفیدیم و باز هم می‌گویم حلالم کنید. خواهش می‌کنیم به خاطر جانها و پهلوان‌هایی چون مسعود ذات‌پرور که امروز در کنار ما نیستند، همچنان در ایکس فعال بمانید و صدای مردم شریف و شجاع ایران باشید. اکانت ما را در ایکس دنبال کنید. نام پهلوان جاویدنام مسعود ذات‌پرور را در کامنت ها بنویسید. همچنین با توجه به حملات سایبری حتما کانال پشتیبان ما را سابسکرایب کنید. لینک مستقیم کانال در کامنت پین شده همین ویدیو قرار دارد. پاینده ایران جاوید شاه، ما پیروزیم.